مسئله 5-10. توی این سوال در قسمت اول گفته که دیاگرام های نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم بکنید. و گفته با استفاده از این دیاگرام ها مقدار ماکسیموم نیروی برشی و گشتاور خمشی رو به دست بیارید. خب اول لازمه که عکس العمل تکیهگاه ها رو پیدا بکنیم. یک نیرو اینجا به مقدار A داریم، یک نیرو هم اینجا به مقدار C و بارگذاری هم 3 کیلوپوند بر فوت هست، یعنی در مجموع این بار گسترده مقدار 3 ضرب در 6 میشه 18 کیلوپوند. توی مرکز سطح این بار میتونیم مقدار نیرو رو قرار بدیم. خب عکس العمل تکیهگاه ها رو اول پیدا بکنیم. سیگما ام حول آ برابر با 0 قرار میدم، میشه مقدار 18 ضرب در فاصلش هم بایستی 3 باشه، 18 ضرب در 3 به اضافه 30 ضرب در این 30 ضرب در 9 ضرب در 9 بایستی با مقدار C، مقدار نیروی C ضرب در بازوش که هست 6، فاصله هست 6 برابر باشه. خب مقدار C به دست میاد، مقدارش به دست میاد 54 کیلوپوند و میتونیم از رابطه سیگما F y مساویه با 0 هم استفاده کنیم. A رو به بالا به اضافه با C رو به بالا برابر با 18 به اضافه C رو به پایین. C رو داریم 54، پس A مقدارش می شود منهای 6، یعنی جهت A بایستی به صورت معکوس باشه. خب بریم سراغ دیاگرام نیروی برشی. اینجا هم مقدار نیروی C رو داشتیم. خب برای دیاگرام نیروی برشی من خطوط مناسب رو ترسیم بکنم که بتونیم دیاگرام رو رسم کنیم. این هم مربوط به V باشه، این هم مربوط به M باشه. خب اینجا V و اینجا هم M. از سمت چپ شروع میکنم. مقدار A منهای 6 هست، پس منهای 6 تا میایم پایین، منهای 6 این نقطه هست. بعدش بایستی به صورت خطی به اندازه 6 فوت 18 تا 3 ضرب در 6 برم پایین، یعنی از این نقطه 6 به این شکل میام پایین، 18 تا بهش اضافه میکنم. اگر 18 تا بهش اضافه بکنیم این نقطه میشه منهای 24. بعد از اون در نقطه C مقدار 54 تا بایستی بریم بالا، یعنی میایم توی این نقطه که این فاصله هست 30 تا. C به اضافه 24 میشه 54 تا و بعد دیگه دیاگرام افقیه، هیچ تغییری نداریم تا در انتها هم به مقدار C بایستی بریم پایین که به نقطه 0 میرسیم. این میشه دیاگرام نیروی برشی. برای دیاگرام گشتاور خمشی میدونیم که سطح زیر نمودار نیروی برشی در هر نقطه مقدار گشتاور خمشی رو مشخص میکنه. از ابتدا که سطحی نداریم یعنی M 0 هست تا انتها که این نقطه باشه بایستی به این شکل بیایم پایین، یعنی چون خط نیروی برشی به صورت مورب هست گشتاور خمشی هم به صورت منحنی خواهد بود، یه درجه میره بالاتر و M به این شکل خواهد. مقدار M رو اگر بخوایم پیدا کنیم توی این نقطه بایستی بیایم روی دیاگرام نیروی برشی و سطح رو پیدا بکنیم. خب این مساحت چقدر هست؟ این مساحت یک زوزنقه هست. مساحت زوزنقه میشه مجموع دو قاعده، یعنی 24 به اضافه 6 ضرب در ارتفاع یعنی فاصله یا این 6 فوت تقسیم بر 2 میشه مساحت زوزنقه. مساحت زوزنقه رو اگر حساب بکنیم مقدارش میشود 90 تا. پس این نقطه هست منهای 90 و بعد از این یک مساحت مثبت اضافه بایستی بشه. خب 30 ضرب در 3 میشه 90 تا، پس 90 تا بایستی بهش اضافه بشه، پس دقیقاً میرسه به نقطه 0. این همیشه دیاگرام گشتاور خمشی. خب مقدار ماکسیموم یا وی ماکس چقدر هست؟ مقدار وی ماکس توی نقطه C اتفاق میفته که قدر مطلقش میشود این 30 تا، پس وی ماکس مقدارش هست 30 و ام ماکس مقدارش چقدر هست؟ ام ماکس هم توی نقطه C اتفاق میفته که مقدارش هست 90. صورت سوال هم گفته مقدار قدر مطلقش رو مشخص بکنید. پس ام ماکس 90
کیلو پوند فوت هست، کیلو پوند فوت، و مقدار نیرو هم 30 کیلو پوند.